بخیر خدمت همراهان عزیز و دوستان گرامی. جلسه بررسی هفتگی مارکت فارکس رو شروع میکنیم. امیدوارم که هفته خوبی در پیش داشته باشید. هفته پیشم که به نظر من هفته خوبی بود. صحبتایی که کردیم انجام شد. انتظاراتی که از مارکت داشتیم همه به نظر خود من انجام شد. چیزی که میخواستیم به دست اومد. حالا از ایندکس دلار شروع میکنیم. قبل اینکه تحلیل رو شروع کنم، من از همه دوستانی که همراه ما هستن و پیگیر هستن ازشون تشکر میکنم و امیدوارم که این روش به قول معروف باعث بشه که یک گرهی از زندگیشون برطرف شه. و دوستانی که اولین بار دارن این ویدیو رو میبینن، اگه بخواین که این روش رو یاد بگیرین، در قسمت پلیلیست آموزش ترید هست، میتونید اونجا برید ببینید. نودال کاونتینگ تریدینگ، یعنی روشی که ما نوت شماری بهش میگیم. یک روش برپای ریاضیه تقریبا و همه چی بر اساس حساب کتاب و اعداده، بر اساس شماتیک یا حدس و گمان نیست. بر اساس اعدادی هست که داریم و بر اساس اونا ترید میکنیم. خیلی هم ساده هست، در این حال که مارکت پیچیده ای هست، ولی این شمارش ها کار ما رو راحت میکنه برای ترید کردن. و اگر بخواین که پیشینه ای از این روش رو ببینید، تحلیل های هفتگی چند سال پیش، از سال پیش، مثل تحلیل هایی که روی داو جونز داشتیم، رو همین اونس طلا داشتیم، یا روی یورو، بیت کوین، میتونید اینا رو برید ببینید. تحلیل هایی که روی نفت داشتیم. نفت رو فعلا من تحلیلی براش نمی کنم، خاطر اینکه یکم نفت دیگه درگیر الان سیاست شده، شما نمیتونید ازش ریسک های خوبی بگیرید و بیشتر با خبر داره حرکت میکنه و شادوهایی میزنه که استاپای الکی میزنه. به خاطر همین اگر دوباره روان شد، حجم خوب اومد در نفت و ترندش مشخص شد، حتما تحلیل اون رو هم میذارم. از ایندکس دلار شروع میکنیم. ایندکس دلار یه تحلیل بلند مدت داشتیم، منتظر اینجا هستیم، منتظر این منطقه هستیم ما در ایندکس دلار که دیگه به نظر من ریزش ایندکس دلار تمام خواهد شد. ببینید هر چیزی که ما راجع به ایندکس دلار میگیم، برعکسش میریم روی یورو، طلا و به قول معروف روی شاخص‌های سهامی آمریکا. برعکسش، حالا یه جاهایی شاخص‌های سهامی آمریکا با ایندکس دلار همجهت میشن، به خصوص در مورد تعرفه ها و اینکه اقتصاد آمریکا بهبود پیدا بکنه. هر دوتاش به سمت بالا خواهد بود، ولی در حالت کلی ایندکس دلار هر جا بره بقیه برعکسش میرن. پس ما یه انتظار داریم که ایندکس دلار بیاد به سمت این منطقه، بعد بیاد به این بالا. پس انتظار داریم که فعلا ترند لانگ داشته باشیم در یورو، در طلا، در شاخص‌های سهامی، و بعد که به این منطقه رسیدیم دیگه یه سل خوب در اونها شروع خواهد شد. اینکه طلا تا کجا میتونه بره بالا بعد سل شروع بشه رو من نمیدونم، یا هم حالا تا اینجا بیاد ایندکس دلار، بعد در صعود یهو جنگی خدایی نکرد اتفاق بیفته، اون وقت هم ایندکس دلار بالا میره و هم طلا بالا خواهد رفت و یورو و شاخص‌های سهامی نزول خواهند کرد. بیت کوین هم که جزو شاخص‌های سهامی حساب میشه دیگه، یه دارایی هست که باید بر پایه S&P و نزدک و داو جونز اون رو تحلیل کرد. تا ترند نزدک و داو جونز و S&P سعودیه، بیت کوین هم سعودیه. و خب پس یه پایین انتظار داریم. آیا از همینجا میاد پایین؟ نه، انتظار دارم که الان این چارتمون بر اساس دیلی هست، انتظار دارم که یه بالایی داشته باشیم، بعد بریم به سمت پایین. یعنی انتظار دارم بازار که باز شد ما فعلا به سمت پایین بریم در یورو دلار، در طلا و این. خب بیایم حالا یورو تایم فریم رو مثل ایندکس دلار من میذارم رو تایم فریم دیلی
خب چه انتظاری داریم؟ اون محدوده‌ای که در دلار مشخص کردیم در یورو میشه این منطقه. این منطقه ای هست که انتظار داریم تا اینجا حتما یورو بالا بیاد، البته بیشترم بالا خواهد رفت، ولی نه از اینجا. یعنی یه بالایی میخوایم یه پایین میخوایم، عین همون چیزی که در ایندکس دلار نشون دادم، و دوباره ادامه به سمت بالا رو ازش انتظار دارم. شمارشش رو اگه دقت بکنی یه یک زرد اینجا داریم، یه دو زرد داریم، اینجا شمارش ها 1-2 شده، دوباره 1-2 شده، رفته بالا 3 شده. اگه بالا رو بزنه خیالمون راحته، ولی تا نزنه مشخص نیست. یه بیسی هم ساخته. الان میریم تا این پایین تر این بیس رو بررسی میکنیم ببینیم که چه انتظاری از یورو دلار میتونیم داشته باشیم. حالا برمیگردیم به سقف اونجایی که بهتون نشون دادم در دیلی، در تایم فریم 4 ساعته. ببینید ما در یورو از سقف اومدیم یه 1 ساختیم، یه 2 ساختیم، دوباره یه 1 ساختیم، بعد 1 آبی، 2 آبی، اومده پایین 3 آبی و 2 زرد رو داده و برگشته بالای 1 زرد رو زده. پس میتونیم بگیم که ما اینجا الان این کف برای ما بسته است. ببین قدم به قدم داریم استاپ گذاری میکنیم، میگیم این کف بسته است. چرا؟ چون کل این حرکت الان شده یه دونه یه یک بزرگ. یعنی میایم اینجا این یک سفید رو میذاریم اینجا، میگیم آقا اگه این کف بخوره ما یه بیس بزرگ ساختیم و اون وقت انتظار داریم که بیاد پایین دیگه. یعنی اون وقت شروع میکنیم به سیل کردن، ولی فعلا سیل توش نمیبینیم. در این صعودی که به سمت بالا رفتم دقت بکنید، بذارم تا همین 1 ساعته که نوت ها قشنگ دیده بشه. خب ببینید در این تایم فریم در صعود ما 1 نارنجی داشتیم، بعد 1 زرد ساختیم، این وسط 1 2 رفته 3 2 زرد رو داده به ما و دقت بکنید اومده رو سیمتری مینیموم نود 1-2 زرد. خب و سیمتری دوبل 1 نارنجی قشنگ تیپی داده. ببینید قدرت سیمتری ها رو برای این میگیم، یعنی خروج کامل. یعنی شما وقتی از اینجا که از اینجا هفته پیش من گفتم بالای این نود زده شه، ببینید ویدیو هفته قبل رو من بالا لینکش رو گذاشتم، برید ببینید. به خاطر همین میگم هفته خوبی بود. به خاطر این ما هفته پیش گفتیم که بازار اینجا بود، اینجا بود، فعلا هیچی مشخص نبود. گفتیم که فعلا استاپ این پایینه و گفتیم چجور باید ورود کرد. اینی که در جا ورود میکنیم، استاپ رو میذاریم پایین، ولی از طرف دیگه اینجا یه 1 ساخته بود. گفتیم اگه این اومد رفت بالاش رو زد، این کف بسته شده و استاپ هایی که این پایین گذاشتیم باید بیاریم بذاریم این بالا که میشد دوباره ورودها رو، یعنی حجم گرفت و اینجا رو استاپ گذاشت و بر اساس سیمتری تیپی مشخص کرد. یعنی سیمتری مینیموم همین 1 نارنجی رو به عنوان سیمتری که بهتون تیپی یعنی حتمی بده میتونستید بذارید و این تیپی رو بگیرید. خب که حالا بقیهش هم میتونستید که بعد اینکه خروج کردید بر شمارش داخلی دوباره ورود کنید. تا اینجا حق لانگ داشتید، تا این محدوده دیگه. اینجا نباید دنبال لانگ باشید، یا اگه عقب افتادید اینا رو نگرفتید نگید ای وای رفت من دیگه نگرفتم اینجا وارد شم. دیگه اینجا تیپیو داده. کاری که الان داره میکنه چیه؟ اینم بگم که اینجا اگه اینجا بالا اینجا که زده شد های اسپرد هم در نظر بگیریم، بیایم استاپ یکم پایین تر بذاریم، اینو تیپی بذاریم، ببینید 1 دونه ترید به شما میداد در طول هفته، میشد 1/3.5. کسایی که اکانت های پراپ کار میکنن یا اکانت هاشون بزرگ هست میتونستم مثلا 0.5% یا 1% رو این وارد شن. 0.5% حتی اگه وارد میشدن این 3.5 یعنی 3.5% میشد 1.5%، مثلا میشد 1.75%، حدود 2% شما میتونستید اکانت رو ببرید بالا.
اونایی که پراپ فرم کار میکنن، شرکت های سرمایه گذار کار میکنن، متوجهن این یعنی چی، این 2% یعنی چی. یعنی لازم نیست شما هر روز ترید کنی، شما منتظر یک پوزیشن خوب میشید. چرا ما اصلا اینو دنبال لانگش بودیم؟ چون اینجا یه یک قرمزی که بود، اینجا 2 قرمز بالاش زده شده بود، به خاطر همین گفتیم کف بسته است. دوستانی که میگن چه جوری پوزیشن بگیریم، اینجوریه. اینو در هر تایم فریمی میتونید انجام بدید، ولی شما هر چقدر تایم فریمتون بره پایین، دقت کم خواهد شد، میزان استاپ بیشتر میشه. هر چقدر تایم فریمتون بالاتر باشه، تعداد پوزیشنی که به دست میاره کمه، ولی احتمال استاپ خوردنش خیلی میاد پایین. فرق بین کسیه که سوینگ کار میکنه، سوینگ یعنی تایم بالا کار میکنه، کسی که اسکلپ میکنه در تایم مثلا 1 دقیقه داره اسکلپ کار میکنه، فرقش اینه. پس وقتی موقعیت خوب بود شما باید ترید کنید. الان ببینید ما الان منتظر چی هستیم؟ 2 تا احتمال داره دیگه این بازی، یا بالا میره یا پایین. چیزی که من انتظارش رو دارم اینه که ما این 1-2 نارنجی رو داریم، برای 3 نارنجی لانگش میخوایم بکنیم. اصلاح رو داده اندازه همه این اصلاح هایی که پشت بوده. خب بلفی ببخشید صدای گربه من شما اذیت کرد. پس ما این اصلاح رو انجام دادیم، اصلاح های قبلی رو کارش رو انجام داده. میتونه از همینجا پاشه بره برای چی؟ برای سیمتری مینیموم این 1-2 نارنجی. 1-2 نارنجی خب میذاریم اینجا، میشه سیمتری حداقل، یعنی این تیپی رو ازش ما میخوایم. آیا همینجا ورود کنم؟ نه، من ورود نمی کنم. الان من یه 1 آبی دارم، یه 2 آبی دارم. اگه رفت بالاش رو زد، میگه که این کف بسته هست، این میشه استاپ. اون وقت میتونم دنبال لانگ باشم. اول لانگ میکنم، اینجا رو استاپ میذارم، بعد بر اساس شمارشی که در بالا رفتن داره میسازه، اولین یکی رو که ساخت، یعنی این شد 1 جدید، استاپا میاد اینجا، میتونم اینجا دوباره ورود بکنم، حجم بگیرم، اینجا هم تیپی بذارم، یه 1-2، 1-3، 1-4 قشنگ میتونیم بگیریم. خب یا این رو نقض میکنه این 1 آبی رو، یا اگه نقض نکنه خب میاد 3 آبی رو میده که ما در سیمتری مینیمومش منتظرش میمونیم و سیمتری حد اکثری، چون نمیدونیم تا کجا فعلا این بالا بره، نمیتونیم حد اکثری رو بذاریم. ولی خب این محدوده داره به من میگه که محدوده یه که میتونه یورو بیاد اینجا و ما یه لانگ بگیریم. استاپ رو هم اون وقت اینجا باید بگیریم اول، یعنی اگه اومد اینجا 3 شد، اول باید استاپ اونجا باشه تا 1 جدید شکل بگیره. وقتی 1 جدید شکل گرفت، استاپ ها اون وقت میاد اینجا و اون وقت شما میتونید اینجا ورود جدید بکنید، حجم اضافه بکنید. مثلا یه ورود اینجا داشتید، منتظر میشید با این استاپ، وقتی این 1 جدید رو زد، شما یه ورود جدید میتونید داشته باشید و حجمتون رو بیشتر بکنید و خب میخواید این رو بگیرید و یک ترید خوب میشه. این میتونه یک ترید برای این هفته باشه، چه اون 1-2 آبی نقض بشه یا بیاد 3 رو بده. یکی از اینا رو ترید بکنید، هر کدوم که پیش اومد برای یک هفته به نظر من کافی هست. این برای یورو صحبتش رو کردیم. حواستون باشه این هفته دوباره هفته پرخبریه. فکر کنم 3 شنبه است، ما یه دونه جولز جابز رو داریم، بعد آخر هفته هم جی دی پی رو داریم، هم جلسه فد رو داریم. من احتمال این که ما کاهش نرخ بهره بدیم، ما که نه فدرال رزرو کاهش نرخ بهره بده، من احتمالش رو نمیدونم. شاید صحبتش بشه که مثلا در آینده نزدیکی بخوایم این کار رو بکنیم، ولی در غیر این صورت فکر نمی کنم کاهش نرخ بهره انجام بشه. به نظر من ثابت میمونه و صحبت میشه که مثلا اوضاع خوبه، داره خوب پیش میره، ما مطمئن بشیم. چون تا زمانی که پاول سر کاره
تا زمانی که تأثیر تعرفه ها بر اقتصاد آمریکا مشخص نشه، هیچ وقت آقای پاول دست به کاهش نرخ بهره نمیزنه. به نظر من میتونه نقض بشه این هفته صحبت من، ولی به نظر من تا این اتفاق نیفته، مطمئن نشه از داده های اقتصادی، شروع به کاهش نرخ بهره نمیکنه. چون اگر کاهش نرخ بهره انجام بشه، خودش تورمزاست، اونور تعرفه هم تورم بیارن، یک بحران جدید در آینده میتونه شکل بگیره. ببینید اینجا قشنگ میبینید هفته پرخبری، پر از خبر است. الان هم که ترامپ داره صحبت میکنه با نماینده اروپا تو اسکاتلند، اونجا هم اگه تعرفه های اروپا اعمال بشه از طرف ترامپ و به توافق درست حسابی نرسن، خود اون باعث خواهد شد که یورو این پایین رو بیاد. اینو در نظر داشته باشه، اون میتونه این یورو رو به سمت پایین بیاره. تعرفه‌های اروپا اگه اعمال نشه، الان صحبت کرد ترامپ، گفت که 15% حداقلشه، یعنی نمیخواد زیر 15 هم بره. یعنی هنوز صحبت شروع نشده داره میگه 15 رو اعمال میکنم. ببینیم چه خواهد شد. خب در ادامه بریم برای اونس طلا. بریم به تحلیل طلا. در این بین ترامپ پیام گذاشت که توافق کرد با اروپا، نمیدونم 600 میلیارد میخواد اسلحه بخره، 700 میلیارد انرژی بخرن از آمریکا، و ترامپ هم 30% رو میگه میکنیم 15% تعرفه رو، یعنی در هر صورت اون 15 رو میذاره. من احتمال همینو میدم که یوروی ما اول بیا پایین بعد بریم بالا. حالا یعنی بیشتر این هفته بازی فدرال رزرو خواهد بود، نه بازی تعرفه ها، مگر آخر هفته. هر چقدر به 1 آگوست نزدیک بشیم بازی تعرفه ها بیشتر خواهد شد. در مورد طلا، خب تحلیل هفته پیش صحبت ما عین یورو بود، یادتون باشه. تحلیلی که از طلا کردیم و پوزیشنی که در موردش صحبت کردیم این بود. گفتیم که اینجا یه 1 آبی داریم که اومده 2 شده، بالاش رو زده. این داره میگه چی؟ میگه که این سقف زده خواهد شد، و دیدین که زد، و طبق شمارشی هم که داشتیم، دقت بکنین، یه 1 اینجا ساختیم، این پایین 1 داشتیم، اینجا 2 شده بود، اینجا 3 شد 1. پایین یه 1 داشتیم، هفته پیش این شمردم بهتون گفتم این 2 بود، اومد بالا، اندازه همه اصلاحات داد و دوباره رفت بالا. پوزیشنی که میشد برای این گرفت این بود که این بالا که زده شد ورود کرد، استاپ رو پایین گذاشت و بر اساس سیمتری به سمت بالا حرکت کرد. یعنی این میشد ورود، اینجا یکم پایین تر نگه میدارم، بعد سیمتری مینیموم، ما برای تارگت قطعی از مینیموم استفاده میکنیم و این تارگت رو به شما میداد، خروج میکردین. یه 1/2 اینجا داشت، اونور تو یورو 1/3.5 داشتیم. خب بعد اومد دوباره این اصلاح رو که داد، چون در مینیموم هم این اصلاح رو که داد، اصلاح بیشتر از 1، 2 رو تایید کرد. دوباره بالای 2 که خورد، یعنی اینجا دوباره میتونستید ورود بکنید. استاپ ها همه مشخص، به خصوص که از دوستانی که پراپ کار میکنن، این یکی از روش های خوب واسه اینه که شما هم پراپ ها رو پاس بکنید، هم از توش پول خوبی در بیارید. اینم مینیموم سیمتری و میشه تی پی مینیموم سیمتری. ببینید مینیموم سیمتری من اینجا گذاشتم. دقیقاً طلا خیلی دقیق کار میکنه. ببینید دقیقاً به سیمتری خورده، یعنی این پوزیشن اینجا میشد تارگتش. یه 1/1.74 1.75 هم اینجا میتونستید بگیرید و در این سیمتری خورده دیگه. الان بقیهش هم لازم نبود. حالا کسی میخواست میتونست بعد اینکه این 1 زرد خورد دوباره سل این رو هم بگیره، یعنی میتونست این سل رو هم اینجا ورود بکنه
و سیمتری دوبلش رو برای تیپی بذاره. سیمتری دوبل یک زرد رو برای تیپی اولش بگیره که اینجا هم میشد یه دونه 1/22 گرفته است. یعنی 2 تا 3 تا پوزیشن خوب اینجا ما توی طلا داشتیم. هر سلش هم نمی گرفتید، همین تو لانگش این رو داشت. حالا ما این پشت ببینید بریم تایم بالاتر، بریم تایم 4 ساعته. ببینید شمارشی که داریم الان اینجاش یکم پیچیده شده. من روی اینجا یکم مشکوکم، نمیدونم این یک کامل شده یا نه. خب چیزی که ما داریم، ببینیم ما یه نقض اینجا داشتیم، یک نزولی اومده رفته بالاش رو زد، یعنی نقض رو اینجا به ما داده، میگه که من به سمت پایین نخواهم رفت و این کف رو به عنوان استاپ اصلی در نظر گرفتیم که گفتیم میجره، از این بالا اومده یه یک ساخت. حالا از اینجا که اومده، خب چیزی که الان داریم اینه که یه یک زرد داریم، یه یک قرمز داریم. این رو من نگرفتم این شادو رو، چون فیوچرز این بالا رو نزده. یه یک قرمز داریم و رفته بالا، الان اومده پایین. اینجا هم 2 قرمز تا زیر یک قرمز رو نزد. فعلا من حالا این ریزش رو هم الان توضیح میدم که چیکار میشه کرد. این احتمال هست که بازار این حرکت رو بکنه، یعنی بیاد همه این پایینا رو بزنه بعد بره بالا. بر اساس حالا کندل های ماهانه و هفتگی که داره و پرایس اکشن بخوایم بگیریم، میتونه این کار رو بکنه. خب به عنوان تریدر میخوایم چیکار بکنیم؟ تحلیلش اینه که ما میگیم که فعلا این پایینی که هست، این پایین میجر استاپمون این پایینه، ولی خب ما الان اینجا چیکار بکنیم؟ ببینیم من 2 تا به قول معروف احتمال رو اینجا کشیدم. یا میاد بالا این نود رو میزنه و این کف رو میبنده و ما میریم بالا، یا این بالا رو نمیزنه میاد تا اینجا، بعد یه پایین میدیم میریم بالا. بر اساس چه شمارشی؟ این شمارش. اینجا این شمارشی که ببینید ریزش رو داریم بررسی میکنیم. در این ریزش یه یک زرد این بالا ساخته، یک آبی 2 آبی، یک نارنجی 2 نارنجی، یک قرمز 2 قرمز، 3 ست 1 2 1 2. وقتی این اصلاح رو داد بعد 3 ست 1 2 1 2 که اصلاح یک زرد هست، 2 زردش گرفتن. سیمتری مینیمومش رو داده در ریزش، یعنی بخوام این رو بکشم این سیمتری رو داده. بعد این 2 زرد چیکار کرده بازار؟ اومده یک سبز ساخته، اینجا علامت زدم، اینجا 2 سبز رو ساخته. حالا اگه این بیاد بالا این 2 سبز رو بزنه، خب ما اون وقت میگیم یا میاد تا اینجا بالای 2 زرد رو نمیزنه و میره پایین، بعد برگرده بره بالا. یعنی 1 2 اینجا 2 بیاد یه بیس رالی بعد برگرد. این چیزی هست که احتمالش هست برای دل، مگر اینکه بازار بیاد برای ما یکم امروز اذیت کردین خطوطمون وسط قطع میشه. چرا این درس اگه اون اتفاقی که گفتم بیفته، اون شرایطی که بهتون گفتم در طلا، وقت سیمتری مکس رو میره که سیمتری مکس رو ببینید تا یعنی زیر اینجا رو میزنه ولی اینجا نخواهد اومد و بعد بریم به سمت بالا، یعنی تا اینجا بیاد پایین و بعد بریم بالا. حتی اگه صعودی هم نباشه بازار، یعنی نخواد اون بالا رو بره و همچنان به سمت پایین هم بیاد، دوباره وقتی اینجا رسید این بالا رو میده بعد میره پایین. خب بالاخره این شمارش که از بالا اومده تمام شد، باید برگرده بازار، حتی اگه نزولی هم باشه یه اصلاح رو به بالا خواهد داشت. یا چیکار میکنه؟ میاد مستقیم این بالا رو میزنه، این پایین بسته میشه، اون وقت این حرکت رو انجام خواهد داد، اون وقت اینجا استاپ
اصلی خواهد بود. بر اساس سیستمی که به سمت بالا میره شما میتونید وارد ترید بشید. اینم برای طلا. بریم برای شاخصهای سهامی، داو جونز، نزدک، اینها رو هم یه بررسی بکنیم. دوستانی که میخوان ترید کنن، من بیشتر صلاح میدونم شما یا S&P رو ترید کنید یا نزدک رو. روی داو جونز نیایید. داو جونز حجم مارکتش کمه، به خاطر همین احتمال منیپولیتش یا دستکاریش بالاتر. برای زدن نوت هایی که نیاز نیست یا نقص هایی که از دو طرف بکنه. ولی نزدک خیلی دقیق مثل طلا کار میکنه نزدک. خب در تایم فریم 15 دقیقه میخوام صحبت کنم، چون پشتش رو خیلی قبلا حرف زدم و فعلا ما بازار رو لانگ میبینیم تا ببینیم کجا کار تموم میشه. فعلا داو جونز لانگ، سقفش رو تازه زده در فیوچرز. در اسپات فکر کنم در اثبات هم زده. اثبات رو ببینیم. نه اثبات نزده ولی فیوچر سقف رو زده. این تازه سقف زده و تا محدوده 45 46 ما هنوز کار داریم با داو جونز به سمت بالا. خب همین تایم 15 رو به عنوان یک ترید در موردش صحبت کنیم. ببینید از این کف اولا در نظر بگیرید که این بلک بول هست. خب بلک بول هست چارتش. از این کفی که داریم در 43 و 750 بازار یه یک اومده، یه دو اومده، بعد این اینجا یک هست. در فیوچرز این پایین رو زده رفته، یعنی یک دو نارنجی داریم که اومد اینجا، مکسیمتریش اینجاست. خب کاری که میتونه بازار بکنه اینه که فعلا این اصلاح رو نداده، پس اگه این دوباره این بالا زده شه یک جدید میشه از اینجا و ما برای دوش رو داریم انگار ترید خواهیم کرد در واقع. خب دوش رو یعنی داریم ترید میکنیم، یعنی کل این مجموعه این یک اینجا میشه و ما برای دوی قرمز رو میخواییم ترید بکنیم. اینو میذاریم قرمز، سیمتریش رو میگیریم، سیمتری مینیموم رو یعنی تی پی مون رو از الان مشخص میکنیم، میگیم این تی پیه. این سیمتری های نزولی بود که نقص شدن. خب الان سناریوهایی که داریم، بازار در اینجا اومده یک سفید دو سفید، بعد یک آبی دو آبی یک سبز دو سبز، رفته بالای اینا رو زده. پس اینجا کلا یه دونه یک داریم ما. اگه بیاد پایین داره کل این مجموعه ای که اینجا یک دو نارنجی داریم رو تبدیل به یک نود یک جدید میکنه برای بالا رفت. اگر نه این اتفاق نیفته، یعنی استاپ، فعلا استاپی که میتونیم براش در نظر بگیریم فعلا این کفه و در اینجا که بالا رفته یه دونه یک سعودی ساخته برای ما، در سیمتریش تموم شده. من اینو ترید کردم جمعه، یعنی اینجا ورود کردم، اینجا استاپ گذاشتم، در سیمتری هم خروج زدم. ببینید سیمتریش یعنی با همینایی که هست شما میتونید راحت ترید بکنید. کسایی که یک ها رو ترید میکنن سودای خوبی میگیرن، یعنی شما سودای مطمئن میگیری. درسته یک به یک یا یک به دو نهایت بهتون بده، ولی تقریبا میشه گفت قطعی هن. به خصوص یک های تایم مثلا 15 دقیقه اینا خیلی خوبن، حتما تریدشون بکنید و از دست ندید. خب الان باید منتظر چی باشم؟ منتظر این اصلاح باشم. پس انتظار دارم بازار که باز شد بیاد پایین، در تایم حالا توکیو یا لندن از اینجا بره بالا. پس پوزیشنی که میخوام ورودش رو باید اینجا بگیرم برای داو جونز و بگم که اینجا این چرا اومد؟ اینو پاک کنم. اینجا یه یک دارم، این دوش خواهد بود
و من 3 رو میخوام ترید بکنم و تیپی که براش میگیرم دوباره چی میشه؟ مینیموم سیمتری رو میگیرم فعلا. و اگه بازار بیاد در این محدوده‌ای که من گفتم، یعنی بیاد دوباره اینجا، اصلا خیلی هم پایین نه، این رو بده و من این رو میخوام ازش بگیرم. یه سیمتری هم که بالاتر داریم، یعنی این قرار باشه این ران بشه، مطمئنا ما تا اینجا خواهیم اومد. خب ولی مدل بالا اومدنش اینجوری نیست. شاید این بیاد اینجا 2 رو بسازه، بره بالا 3 بشه، دوباره بیاد پایین کلش رو 1 بکنه، دوباره بره بالا. پس اگه دارم این 1-2 رو ترید میکنم، در 3ش باید بیرون بزنم، منتظرشم بازار اصلاح کنه. میتونه، پس حرکتی که میتونه بکنه اینه، بیاد 1 سفید بسازه، بره 2 سفید رو الان ساخته، بیاد من اینجا تریدش کنم، 3 رو بسازه مستقیم، بیاد همه اینا رو ببنده. به خصوص داو جونز این کار رو میکنه، طلا شاید این کار رو نکنه. طلا یه راه دیگه میره که الان میگم به سناریوی بعدیش. داو جونز ولی این کار رو میکنه، S&P، نزدک، اینا این کار رو میکنه. یه 1 بزرگ میسازه، دوباره میره بالا. و یه اتفاق دیگه که میتونه بکنه اینه، بیاد این 1-2 که داریم ما تریدش میکنیم، میاد در این سیمتری 1 جدید میسازه، دوباره میره بالا، 2 اونو میسازه، بعد میره بالا 3 میده. داره چیکار میکنه؟ داره تیپی 1-2 دوبل رو میده به شما اینجا. با این کار داره این رو به شما میده. طلا این کار رو بیشتر میکنه، ولی داو جونز و نزدک و اینا معمولا سایکل ها رو میبندن کامل. به خاطر همین در سیمتری ها خروج بزنید، استفادهتون رو ببرید دیگه. بعدش هم دیگه ناراحت نشید اگه بازار رفت یا نرفت، چون بعضی جاها هست بازار راهی رو که شما میگید و میره، یه جایی نمیره. خب شما تیپی که مد نظرتون هست و معمولا قطعی این سیمتری های مینیموم رو بگیرید. بازار بعدش میتونه اصلا یه حجمی بیاد، یه خبری بیاد، یهو بره بالا. میتونه برعکسش هم بشه، برگرده بیاد استاپتون رو بزنه. میبینید تا آخر هفته شما 4 تا ترید کردید، 3 تاش استاپ شده، چون میخواستید به اون مثلا تیپی دوبله برسید، دوبل سیمتری برسید، نرسیده و برگشت استاپ زده و سودای معقول رو از دست دادین. در بلند مدت شما سودای معقول رو باید دنبالش باشید. خب بریم برای نزدک هم همون تایم فریمی که گفتم دوباره صحبتش رو میکنیم. دوباره بلک بول هست، من معمولا از بلک بول استفاده میکنم، دیتاهاش بهتره. الان چیزی که در نزدک ما داریم اینه، یه بیس داریم اینجا، تایم فریم 15 دقیقه است. دوستان دقت کنید، این کفی که اینجا هست 22950، این کف 1 سبزی که اینجا هست 22992. بعدش 1 بنفش ساخته، 2 بنفش ساخته، اومده بالاش رو زده، فعلا استاپ اینه. بعد اینجا اومده جمعه، ببینید تریدی که من کردم چی بوده، این 1 زردی که اینجا بوده اومده بالاش رو زده. خب من معمولا این 1 رو میکارم اینجا، یعنی قبلا میکارم که این پوزیشن رو ازش بگیرم، بیام بگم اینجا ورود میکنم، اینجا استاپمه، یه دو هم سیمتری میگیرم و دیگه آخر بازارم بود این سیمتری رو داشتم. چه سیمتریه؟ مینیموم سیمتری این 1-2 بنفشه. ببینید سیمتریه مینیموم 1-2 بنفش زدم بیرون و یه دونه به من اینجا 1-1 داده. همون آخر هفته خیلی هم آروم داشت حرکت میکرد، یعنی راحت میتونستید این رو ترید بکنید. کاری که داره میکنه الان نزدک چیه؟ یه دونه 1-2 ساخته، بیس ساخته و یه رالی داره میکنه. سیمتری ماکسیموم این 1-2 بنفش کجاست؟ من میدونم که این میخواد تا اینجا بیاد، پس من باید اینو الان برای اون ترید کنم. چیکار میکنم؟ مثل یورویی که گفتیم، مثل طلایی که گفتیم، مثل داو جونز، الان در ریزش 1-2. اگه بالا رو زد ورود، اینجا استاپ تیپی. خب اگرم نه میاد 3 شو میده پایین، دوباره ورود، اینجا استاپ میذاری تا یه 1 سعودی بسازه، استاپ ها بیاد اینجا، حجم اضافه شه، در این تیپی خروج بزنید.
و کل کاری که هست این، انقدر این کار راحته. یکم باید به قول معروف تمرکز داشته باشید، هیجانی عمل نکنید و بر این اساس با همین اعداد، با همین سیمتری ها برین جلو. شما هر چقدر بخواید من براتون سیمتری نشون میدم که جوابگو هست. این سیمتری ها رو جدی بگیرید، شمارش ها رو جدی بگیرید، به خصوص یکای اول و نقض ها. این نقض ها هستن که به ما جهت رو نشون میده. وقتی 1 2 نزولی نقض شد یعنی دیگه نزول ادامه نداره و صعوده و شما تکلیفتون مشخصه میخواین چی رو ترید بکنید و با چه استاپی هم ترید کنید. یعنی به شما این استاپ رو داره میده. وقتی این سقف این دو زده میشه اینجا میشه استاپ، یعنی این هر چقدر هم بیاد پایین زیر این رو نمیتونه بره. اگه بره باز اب نداره، شما یه استاپ میخوری ولی تکلیفت معلوم میشه، میفهمی که این 1 2 بنفش اومده پایین شده 3 بنفش، پس شده 2 سبز، پس اینجا شد استاپ و این ریزش رو اون وقت میشمارید. یعنی فکر کنید این نقض نمیشد 1 2 زرد میومد پایین. خب شما یه سیمتری اینجا داشتین دیگه، این سیمتری رو میذاشتید و این در این محدوده یه ورود اول، پله اول با این استاپ، بعد از شکلگیری یک اصلی یعنی یک سودی اول در همین تایم فریم 15 دقیقه شما استاپاتون میومد از اینجا به اینجا و حجم میگرفتید و اون وقت سیمتری این 1 2 سبزی که الان، یعنی اگه میومد پایین میشد 2 سبز رو شما تیپی میگرفتید و ازش سودتون رو بر میداشتید. چرا دنبال بالاییم؟ چون این پشتش یه 1 آبی هم هست، یعنی اینجا نباید زیرش بخوره، چون اگه این زیر بخوره این 1 هست و کلا در تایم فریم بالا اون وقت ما دنبال سل خواهیم بود دیگه. یعنی اگه این بیاد کلا این پایین رو بزنه دیگه من میگم آقا کل این پایینی که اومده بالا همه نقص شد رفت اگه بالا من سل خواهم گرفت بیام پایین که ببینم با این 1 زرده میخواد چیکار کنه، چون این میتونه 1 2 نارنجیه یا 1 آبی بشه 3 نارنجی و این بشه 2 زرد و ادامه بده، یعنی زیر 1 زرد رو نزنه دوباره بره بالا. ولی تا اینجاش رو که میتونم تریدش بکنم برای سل. خب امیدوارم این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. اگه نظر و پیشنهادی داشتید در کامنت ها با ما در میون بذارید. من اینجا چون یکی از دوستان گوشزد کردن، از همه اساتیدی که تا الان داشتم تعدادشون هم فراوونه، از همشون تشکر میکنم به خاطر درس هایی که به ما در ترید یاد دادن. با وجود همه اساتید دوستان، شما در ترید تک و تنها هستید. باید برای خودتون یه مایندست، یک مدیریت سرمایه، یه پروتکل هایی تعریف بکنید. والله هیچ استادی نمیتونه شما رو پولدار بکنه، هیچ استادی هم نمیتونه یه چیز خاصی بهتون یاد بده. چیزهای خاص خودتون از درکی که از مارکت دارین به دست میارید. تا جلسه بعدی، البته قبل اینکه حالا بریم این به قول معروف تموم بکنیم، یه نکته اینجا روی بیت کوین من بگم. دوستانی که ویدیوی بیت کوین رو ندیدن برن حتما نگاه کنم. ما اونجا گفتیم که بله اینجا بود، گفتیم اینجا پله اول، گفتیم اگه زیر این بخوره میاد پایین. حالا ببینید نزولی که انجام داده رو من شمردم، حتما قرار نیست تا اون پایین بره. نقضی در نزول شکل بگیره باید حواسمون باشه. با خبر تعرفه ها اینجا یه 1 سفید داریم، بعد 1 زرد ساخته، بعد 1 نارنجی، 2 نارنجی اومد بالاش رو زد. من هنوزم شک دارم، شاید درست نباشه، ولی بالای 1 زرد رو بزنه دیگه تمومه. اینو که بزنه دیگه هیچ، یعنی کف بسته است و تیپی $132,000 $133,000 و بالاتر حتی 140 تا 140 یا 135 6 7 هم میتونه بره بیت کوین. حواستون به این باشه. همچنان که در آلت کوین ها هم داره یه چیز مشابهی شکل میگیره
یک ویدیو برای آلت کوین ها من ساختم، حتما ببینید، ضبط کردم، رکورد کردم، برای اتریوم و سولانا و ریپل. ویدیو بعدیش هم مربوط به دوجو سایرین خواهد بود. در مورد یه ارزایی رو دوستان نوشتم، مثلا اون ارزا رو 4 تاشو تا حالا ندیدم، نمیتونم نظر بدم. من همین اینا رو ترید میکنم، چیزایی که حجم دارم، معروفم و تا حالا نرفتن صفر بشن. به خاطر همین توصیه هم به شما میکنم که ارزای ناشناخته نرید، همچنان که اونا مثلا یه شبه میتونه مثلا $100 رو بکنه $10,000، میتونه همون $1,000 هم صفر هم بکنه. اگر هم میخواید همچین کارهایی بکنی، با پولای اندک بکنی، پولی که مثلا به دردتون نمیخوره و اگه از بین برم براتون مهم نیست. ولی من با عنوان ترید نه، باشون کاری ندارم. این بیت کوین هم دیگه حواستون باشه، اگه این بالا رو زد دیگه کامل این پایین کف بسته است و ما تارگت 135,000مون فعال خواهد شد. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.